بسم الله الرحمن الرحیم. دکتر بابری باز هم حاضر است که در سلسله کیس پریزنتیشن ها کیس نمبر 414 که عبارت سوالات و جوابات بخش 14 هم می باشه خدمت مسلکان عزیز خود در داخل افغانستان از طریق وبسایت، فیسبوک و یوتیوب داکترز فار افغانستان تقدیم نمایم. امیدوارم مورد استفاده و قبولشان قرار بگیره. بیننده ها و شنونده های عزیز و گرامی، السلام علیکم. تیم دکتوران برای افغانستان افتخار دارد که یک تعداد زیاد مطالب تدریسی را به شکل لکچرها، کیس پریزنتیشن ها و مطالب اپ تو دیت که از منابع معتبر علمی جهانی گرفته شده در فیسبوک، یوتیوب و وبسایت داکترز فار افغانستان داخل نماید. همچنان بخش دیگر که عبارت سوالات و جوابات می باشه و در مراکز تعلیمی جهان امروزی فوق العاده معمول می باشه خدمت شما تقدیم نماید. این مرواریدها در بلند بردن سویه تعلیمی پیشن کیر و همچنان در امتحانات به استانداردهای جهانی برای شما کمک می نماید. امیدوار هستم که مورد علاقه و استفاده شما قرار بگیره. ما منتظر نظریات، پیشنهادات و همکاری شما از طریق ایمیل naseroria@yahoo.com می باشیم. سوال 73. یک جوان 45 ساله می باشه، سابقه برانکوجنی کارسینما می داشته باشه، نزد شما به امرجنسی روم آورده میشه همراه با اصفت‌های تنفسی آنی. از نقطه نظر فیزیکال اگزامینیشن مریض یک حالت شاک می باشه. البته یاد شما باشه فشار خون مریض 70/40 می باشه. حرکات قلبی مریض تاکیکاردیا 140 در یک دقیقه، تاکیپنیا رسپیراتوری ریت 30 در یک دقیقه می باشه. چست اکسری مریض در حالت نرمال است. ارتریال بلاد گاز مریض رسپیراتوری الکالوسیس pH 7.55، pH CO2 28، همچنان های گریدین هایپاکسیمیا PO2 مریض 60 می باشه. نزد مریض ventilation perfusion سکن صورت میگیره، های probability بر pulmonary embolism می باشه. بنابراین تشخیص شما pulmonary embolism در یک مریض شاک می باشه. تداوی از این مریض چی می باشه؟ جواب اول استاندارد هپارین. جواب دوم لو مولکولر ویت هپارین. جواب سوم ترومبولیتیک تریتمنت یا انفیوژن TPA 100 میلی گرم over 2 hours. جواب چهارم سرجیکال کانسلتیشن برای سرجیکال امبولکتومی. البته یاد شما باشه که مریضایی که امرای شاک و یا هموداینامیکلی سیگنیفیکانت پولمونری امبولیزم می داشته باشند، تداوی اول در نزد مریضا ترومبولیتیک تریتمنت می باشه. اگر مریضا نتانند که ترومبولیتیک تریتمنت قبول کنند، به طور مثال مریض اکتیو بلیدینگ و یا انتراکرانیال لیژن یا متاستاتیک لیژن تو د برین می داشته باشند، در این واقعات باید سرجیکال کانسلتیشن و یا امرا با انویزیو رادیولوژیست توسط آنجیوجت امبولکتومی صورت بگیره. در غیر از او سرجیکال انترونشن توراکاتومی و امبولکتومی باید در نزد مریض صورت بگیره. بناهن جواب درست در این سوال جواب سوم می باشه. جواب اول، دوم و چهارم جواب درست نمی باشه. سوال 74. یک مریض 75 ساله می باشه همراه با رسپیراتوری فیلر سکندری تو اگزازربیشن آف COPD در انتنسیو کیر یونیت نزد شما بستر میشه. البته مریض انتوبیت میکنن به میکانیکال ونتیلیتر، اسیست کنترول مود، رسپیراتوری ریت 14، تایدال والیوم 500 ml، FiO2 45%، پیپا 5. ارتریال بلاد گاز در نزد مریض 7.35 تقریبا نرمال، PaCO2 مریض 60، هایپرکاپنیک هایپاکسیمیک رسپیراتوری فیلر می داشته باشه. وزن مریض 70 کیلوگرم می باشه. سوال است که کدام از جوابات پایین شما بعد از این در نزد مریض تطبیق می کنین؟ جواب اول امی ستینگی که فعلا در میکانیکال ونتیلیتر می باشه ایره کانتینیو می کنین. جواب دوم increase tidal volume. جواب سوم increase respiratory rate. جواب چهارم increase PEEP یا positive end expiratory pressure. جواب پنجم increase FiO2. البته باید به خاطر داشته باشین مریضتان exacerbation of COPD respiratory failure داره، فعلا بلاد گاز مریض فوق العاده قابل قبول می باشه.
همچنان پیپی که مریض ریکوایر میکنه 5 و FiO2 45% می باشه. بنابراین باید در نزد مریض تداوی اگزازربیشن آف COPD که عبارت از استروید، برانکودایلیتر، آنتی بایوتیک می باشه ادامه داده شود. بنابراین جواب درست در اینجا جواب اول می باشه. یادتان باشه بلند بردن تایدل والیوم و یا ریسپیراتوری ریت باعث بلند بردن منت ونتیلیشن در نزد مریض می گرده. البته های منت ونتیلیشن در نزد مریضایی که لانگ اینجوری می داشته باشن، لانگ اینجوری را در نزد مریضا بیشتر می سازه. البته مطالعات نشان میده در نزد مریضایی که نمونیا و یا حادثات التهابی پیدا میشه کوشش میکنن از پرمیزیو هایپرکپنیا استفاده کنن، یعنی PaCO2 مریض نسبتا بلندتر و تایدل والیوم و منت ونتیلیشن در نزد مریضا کمتر قبول میکنن. انکریس پیپ، ما وقت پیپ اضافه میکنیم که مریض ریکوایرمنت اکسیژنشان بلند باشه، یعنی اگر مریض زیادتر از 50% اکسیژن ضرورت می داشته باشه، ما در این واقعات برای که FiO2 و اکسیژن تاکسیسیتی را پایین آورده باشیم پیپ در نزد مریضا بلند می بریم. البته در اینجا FiO2 ریکوایرمنت 45% در سیف زون می باشه. جواب پنجم هم درست نمی باشه به خاطر که بلند بردن FiO2 باعث اکسیژن تاکسیسیتی در نزد مریض میشه و PaO2 مریض 65 برای مریض کفایت میکنه. با در نظر داشتن از این نقاط جواب دوم، سوم، چهارم، پنجم درست نمی باشه. جواب اول جواب درست می باشه. سوال 75، یک مریض 70 ساله می باشه سابقه COPD کرونیک برانکایتس می داشته باشه. مریض نزدش عسرت های تنفسی و سرفه های بلغمدار پیدا میشه. البته خانم مریض به امرجنسی مدیکال سرویس یا EMS تلفن میکنه. مریض EMS 100% FiO2 توسط نان ریبریدینگ ماسک میده. متعاقبا وقتی که مریض در امرجنسی رو میارن مریض یک حالت کوماتوز یا انرسپانسیونس می داشته باشه. وایتال ساین مریض در حالت نرمال می باشه. ارتریال بلاد گاز در نزد مریض انجام میشه. PH مریض 7.10، اسیدیمیا، PaCO2 مریض 100، هایپرکپنیک ریسپیراتوری فیلر و هایپاکسیمیک ریسپیراتوری فیلر می داشته باشه. البته سوال است که در نزد از این مریض کدام اهتمامات شما میگیرین؟ و همچنان سوال میکنه که چرا مریض امرای های FiO2 CO2 ریتنشن در نزدش پیدا شده می باشه یا مریض انرسپانسیو است نزد مریض CO2 نارکوز پیدا شده می باشه. البته جواب اول از نقطه نظر احتمامات نان انویزیو پازیتیو پرشر مکانیکال ونتیلیتر که عبارت از CPAP و BiPAP می باشه. دوم انویزیو پازیتیو پرشر ونتیلیتر که عبارت از انتوبیشن می باشه. جواب سوم سبکوتانیس هپرین. جواب چهارم IV استروید و برانکودایلیتر می باشه. البته مریض ریسپیراتوری فیلر، هایپرکپنیک ریسپیراتوری فیلر می داشته باشه. PaCO2 مریض 100، بنابراین مریض ایجاب مکانیکال ونتیلیتر می کنه. جواب سوم و چهارم درست نمی باشه. در جواب اول و دوم نان انویزیو پازیتیو پرشر ونتیلیتر در نزد مریض مزاد استدباب می باشه، به خاطر که یکی از مزاد استدبابات نان انویزیو پازیتیو پرشر مکانیکال ونتیلیتر انرسپانسیو، انکوآپریتیو و کوما کاندیشن می باشه. بنابراین جواب اول هم در نزد مریض استفاده کرده نمیتونین. روی از این دلیل جواب درست جواب دوم می باشه، یعنی انتوبیشن یا انویزیو پازیتیو پرشر مکانیکال ونتیلیتر. بیاین ببینیم که کامپیوتر کدام جواب انتخاب میکنه. سوال 76، مکانیزم CO2 ریتنشن در مریضای کرونیک برانکایت وقتی که 100% برشان اکسیژن میتین چی می باشه؟ جواب اول VQ mismatch، جواب دوم شنت، جواب سوم هالدن افکت، جواب چهارم suppression of CNS center می باشه. البته 20 سال قبل
جواب از این سوال جواب چهارم بود که عبارت از سپرشن CNS سنتر می بود. اما فعلا مطالعات نشان میده مریضایی که 100% اکسیژن میگیرن و CO2 در نزدشان بلند میره، منت ونتیلیشنشان در حالت نرمال می باشه. بناهن جواب درست در این سوال جواب اول می باشه. همچنان جواب سوم هالدن افکت هم تا اندازه درست می باشه. جواب دوم و چهارم درست نمی باشه. اما اگر که بورد مدیسن این سوال از شما میکنه، جواب درست سوال جواب اول می باشه. بناهن جواب دوم، سوم و چهارم درست نمی باشه. سوال 77. یک مریض 50 ساله که سابقه هیوی سموکر و COPD می داشته باشه پیش شما مراجعه میکنه همراه با ازدیاد عسرت‌های تنفسی و سرفه‌های بلغمدار. ارتریال بلاد گاز در نزد مریض صورت میگیره. pH مریض 7.45، PaCO2 مریض 62 بلند، PaO2 مریض 58 پایین می باشه. چست اکسری مریض کاردیومگالی و اینکریز واسکولار مارکینگ نشان میده. تداوی از این مریضا در این وقت کدام می باشه؟ اکسپت یا بجز، البته 4 جواب درست می باشه، 1 جواب درست نمی باشه که اینا امو جواب غلط از شما پرسان می کنن. جواب اول انهیل استروید، جواب دوم آنتی بایوتیک، جواب سوم اکسیژن 30% by venti mask، جواب چهارم البیترول یا بیتا 2 agonist nebulizer، جواب پنجم non invasive positive pressure mechanical ventilator. البته باید به خاطر داشته باشین تشخیص شما exacerbation of COPD می باشه. البته مریض سابقه COPD داره، فعلا امرای exacerbation of COPD پیش شما مراجعه کرده می باشه. البته تداوی مریضای exacerbation of COPD اورال یا IV steroid antibiotic bronchodilator و همچنان non invasive positive pressure mechanical ventilator می باشه. البته انهیل استروید در مریضای COPD exacerbation رول نداره، به خاطر که مریضا جریان فلو در طرق تنفسیشان فوق العاده کم می باشه. بناهن مریضا وقتی که از انهیل استروید استفاده میکنن در جریان طرق تنفسیش داخل شده نمیتونه و باعث زیای انهیل استروید میگرده. بناهن جواب درست در این سوال جواب اول که غلط می باشه در این جواب می باشه. جواب دوم، سوم، چهارم، پنجم به مریضای exacerbation of COPD توصیه می گرده. انهیل استروید در مریضای COPD exacerbation رول نداره. البته در ختم از این کیس کوتاه و دلچسب از تمام مسلکان در داخل افغانستان که این کیس ها را امرای ما تعقیب میکنن اظهار امتنان و تشکر میکنیم. باید خاطر نشان کنیم که در این کیس ها یک تعداد زیاد نقاط تدریسی و مرواریدهای در قسمت هیستری فیزیکال اگزامینیشن، معاینات لابراتواری، اکسری و تشخیص تفریقی و تداوی مریضا وجود داره که البته با استفاده از این نقاط شما میتونین حیات یک تعداد زیاد مریضای مردم شریف افغانستان نجات بدین. بناهن شریک ساختن این کیس ها بین تمام پروفشنال طبی اجر عظیم داشته و جیبه هر افغان شریف می باشه. البته یک نکته دیگر هم خدمت شما عرض می کنم که ما این کیس ها را در یک مدت بسیار کم به سرعت زیاد می خواهیم ثبت کنیم و همچنان داخل اینترنت بسازیم. بناهن یک سلسله اشتباهات تکنیکی، ترجموی، افادوی و اسپیلینگ در اینجا وجود داره. ما یقینی کامل داریم با بزرگواری که دارین این اشتباهات ما را عفو میکنه. همچنان باید خدمت شما عرض کنم برای بهبود این پروگرام تعلیمی و عامل منفعه ما به نظریات، همکاری، پیشنهادات شما ضرورت داریم. لطفاً امرای محترم داکتر سب ناصر اوریا که مسئول و مرتب وبسایت و فیسبوک داکترز فار افغانستان می باشه از طریق ایمیلشان naseroria@yahoo.com تماس حاصل کنید. تا کیس های بعدی خداوند یار و مددگار شما. السلام علیکم.